زندگینامه حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها مملو از فداکاری های ایشان در راه اسلام و مساعدت های آن بزرگوار و پیامبر است که می تواند الگویی برای تمام زنان مسلمان باشد. حضرت خدیجه نخستین زن پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اولین زنی بود که اسلام آورد. ایشان در سال 68 قبل از هجرت به دنیا آمدند و در تاریخ 10 رمضان سال 3 قبل از هجرت دیده از جهان فرو بستند. بسیاری از تاریخ نویسان بر این امر هم نظر هستند که خدیجه عزیزترین زن نزد پیامبر اسلام بود. حضرت خدیجه سلام الله علیها دختر خویلد بن اسد و فاطمه دختر زائده است. او در سال 68 پیش از هجرت متولد شد. جذابیت زندگی این بانوی بزرگوار اینجاست که در جامعه آن روز از جوانی به کسب و کار و تجارت پرداخت و از همان موقع به خاطر دوراندیشی و هوشی که داشت در میان اعراب زبان زد شد. حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها اولین همسر پیامبر گرامی اسلام صلی الله علیه و سلم بودند و مادر حضرت زهرا سلام الله علیها بودند و پدر ایشان خویلد ابن اسد عزی که نسبشان به عدنان میرسه و نام مادر ایشان فاطمه بنت زائده بودند که امین نسب ایشان خیلی در قریش مشهور بوده. حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها همسر اولین همسر پیامبر اکرم هستند و ایشان دختر خویلد ابن اسد و مادرش فاطمه دختر زائده هست که ایشان از پدر به جد سوم پیامبر اکرم و از مادر به جد هشتم پیامبر اکرم میرسند. در تاریخ بارها از او با القابی چون بانوی عاقل، بانوی دوراندیش و خردمند یاد شده، ولی بهترین لقب او بانوی بانوان قریش می باشد که اشاره به جایگاه او در میان مردم دارد. حضرت خدیجه کبری بزرگترین بانوی اسلام است و اولین زنی است که به پیامبر اسلام ایمان آورد و اولین زنی است که با پیامبر نماز خواند. و حضرت خدیجه کبری دارای شخصیت های زیاد با اون که مثلا در دوران خودشان پولدارترین فرد بودند، اما همیشه غرور نداشتند. زنی روشن فکر، دوراندیش و با عفت و با وقار بود و معتقد به حق و حقیقت می باشد که اونا با اون ثروتی که داشتند همیشه دست کسایی که نیازمند بودن میگرفتن و همیشه به نیازمندان و بینوایان کمک میکردن که در اون دوران پیش از جاهلیت که هنوزم اسلام نبود اونا را لقب مبارکه اینا را هم داده بودن که به عنوان بانوی بانوان قریش تخلص داشتن و این از او خصوصیات خوبشان بود که بین مردم تخلص گرفت و این امون نشان دهنده احترام او در بین مردم بود. در رابطه با ویژگی های حضرت بیبی باید عرض کنیم که ویژگی های والای برخوردار بوده و ما نمیتونیم با یکی دوتا خلاصه کنیم. حالا اگر یکی از اون ویژگی ها رو بگیم، درایت این بانو باشد که در رابطه با توصیف درایت در صحیح بخاری در رابطه به حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها آمده که در زمان خیش از زنهای دیگر دارای عقل و همچنان در رأی و اندیشه کاملتر و بلندتر بوده. قبل از اینکه با پیغمبر آشنا بشوند، حضرت خدیجه سلام الله علیها مشهور به طاهره و زکیه و اینها بود. در فضیلت حضرت خدیجه سلام الله علیها همین بس قرآن می فرماید سوره مبارکه احزاب آیه 6 که پیغمبر بر مؤمنین از نفس مؤمنین بالاتر و بهتر هست. زنان پیغمبر ام المؤمنین هستند و شایسته ترین و بالاترین ام المؤمنین که اولین زن پیغمبر هست حضرت خدیجه سلام الله علیها می باشد که حضرت خدیجه سلام الله علیها در فضیلتش اگر آیات قرآن رو دیگه آیات و احادیثی که از پیغمبر نازنین اسلام صلی الله علیه و آله و سلم امیرالمؤمنین علی علیه السلام وارد شده اگر اونها رو ما کنار بگذاریم، همین بس که حضرت خدیجه کسی هست که از نسل او ما 11 تا امام معصوم رو داریم.
امروز اگر جهان افتخار به آقا امام حسین علیه السلام میکند، افتخار این را دارد که آقا جهان هستی الان به یمن برکت امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف میچرخد، این آقا از نسل اون خانم هست، بی بی خدیجه کبرا سلام الله علیها. حضرت خدیجه در آن ایام همواره به نیازمندان کمک میکرد و در جامعه آن دوران به عنوان بانوی پرهیزکار و مورد احترام شناخته شده بود. مکنت و قدرت مالی ایشان از پدری بود که از بزرگان قریش و فردی استبداد ستیز و شجاع به شمار می رفت. تا اینکه همین کسب و کار تجارت ابریشم موجبات آشنایی ایشان با حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم را فراهم نمود. در ابتدای کار درستکاری، امانتداری و صداقت حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم توجه ایشان را جلب کرد. در روایات گفته شده که حتی خود ایشان از پیامبر بزرگوار اسلام خواستگاری کردند. حضرت خدیجه سلام الله علیها همه خواستگارا را کنار زد و آمد با پیغمبر، چون می شناختی آقا کی هست. در تاریخ خوانده بود، بعض تواریخ دارد که اصلا خدیجه کبرا سلام الله علیها با پیغمبر خیشاوندی دارد. در تاریخ خوانده بود صفات پیغمبر رو میشناخت، همه رو کنار زد و آمد با پیغمبر صلی الله علیه و آله و سلم ازدواج کردند. طبق برخی روایات مراسم خواستگاری با حضور عموی پیامبر ابو طالب و ورقه بن نوفل پسر عموی حضرت خدیجه سلام الله علیها که مردی دانشمند بود برگزار و بعد از آن خطبه عقد میان پیامبر بزرگوار اسلام و حضرت خدیجه سلام الله علیها جاری شد. در آن زمان حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم حدود 25 سال داشت و حضرت خدیجه نیز 40 ساله بود. حضرت خدیجه سلام الله علیها در سن 40 سالگی با پیامبر اکرم که حدود 25 ساله بودن ازدواج کرد. البته روایات مختلفه و طبق تاریخ طبری که ایشان در زمان ازدواج 40 سال داشتن. البته در مورد سن حضرت خدیجه سلام الله علیها در زمان ازدواج اختلاف نظر بسیاری است. روایات بسیاری وجود دارد که میگوید ایشان در آن زمان 28 ساله یا حتی 25 ساله بودند. خب در رابطه با ازدواج حضرت بیبی با پیامبر اکرم اسلام اختلاف وجود دارد و دو قول آمده تا جایی که ما دیدیم. قول صحیح تر و که بیشتر مورخین در او اتفاق دارد در سن 28 سالگی فرمودند. طبق مطالبات موجود در تاریخ بیهقی وی در هنگام وفات 50 سال سن داشتند و از آنجا که 15 سال قبل از بعثت با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ازدواج کرده بودند، در زمان ازدواج این بانوی بزرگوار 25 ساله بود است. به هر حال عشق و علاقه بسیاری میان پیامبر بزرگوار اسلام حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم و خدیجه کبرا سلام الله علیها وجود داشت. حضرت محمد تا زمانی که خدیجه در قید حیات بود همسر دیگری اختیار نکرد و پس از فوت ایشان نیز همواره به یاد ایشان بود. از طرف دیگر خدیجه سلام الله علیها نزدیکترین نسب را در مقایسه با سایر همسران به حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و آله و سلم داشتند. بدون شک جایگاه مشخص حضرت خدیجه کبرا سلام الله علیها ام المؤمنین در دین مبین اسلام از جایگاه و ارزش والای برخوردار هستند، از اونجایی که ایشان اولین همسر پیامبر گرامی اسلام و همچنان اولین زن مسلمان بودند که پا به عرصه دین مبارک اسلام گذاشتند و تمام دار و ندار و سرمایه خودشان را به پای اسلام ریختند و حقیقتا مسلمانان و دین مبارک اسلام باید شخصیت و جایگاه ارزشی آن بانوی بزرگوار را درک کند و حق والای در بالای مسلمانان جهان اسلام دارند. حضرت خدیجه سلام الله علیها در ماه رمضان دهمین سال بعثت پیامبر و کمی بعدتر از وفات ابو طالب از دنیا رفت و بدین ترتیب حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم بزرگترین حامیان خود را از دست داد. پیامبر
شخصا خدیجه را غسل داد و پیکر مبارک وی را در قبر گذاشت. حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها در ماه رمضان در دهم بعد از بعثت وفات نمودن و همچنان ذکر شده که زمان که حضرت خدیجه کبری سلام الله علیها وفات نموده 50 سال سن داشتند. حضرت خدیجه سلام الله علیها پیغمبر نازنین اسلام دو تا حامی بزرگ داشت. وقتی اسلام رو آمد تبلیغ کرد، 3 سال مخفی، بعد از 3 سال تبلیغ اسلام علنی شد. دو تا حامی بزرگ، یکی عموی بزرگوارش پدر امیرالمؤمنین علی علیه السلام ابو طالب بود، یکی هم همسر نازنینش ام المؤمنین خدیجه کبری سلام الله علیها بود. حضرت خدیجه سلام الله علیها در سال دهم بعثت دار فانی رو در دهم ماه مبارک رمضان دار فانی رو ودا گفتن. اون سال رو پیغمبر نازنین اسلام به نام سال عام الحزن، یعنی سال حزن و اندوه پیغمبر و اسلام نام گذاشتن. یعنی اونقدر این سال سنگین بود بر پیغمبر، سخت بود و سخت گذشت که این سال رو به نام سال عام الحزن پیغمبر نامگذاری کردند. او اولین زنی بود که اسلام آورد و نماز خواند و این برای پیامبر بسیار ارزشمند بود که در شرایطی که هیچ یار و یاوری نداشت، خدیجه کاملا از وی حمایت کرد. حضرت خدیجه سلام الله علیها در گسترش اسلام نقش بسیار خوبی رو داشتن، هم نقش جانی داشتن، هم نقش گفتاری داشتن، هم نقش عملی داشتن و هم نقش مالی داشتن. حضرت خدیجه کبری با 24 سال زندگی مشترک با پیامبر اکرم، بر علاوه که خدمات ارزشمندی به پیامبر کرده بودند، خدمات زیادی هم در دین اسلام کردند که ما خبر با وجود دارایی‌هایی که داشتند وقتی که با پیامبر ازدواج کردند، اونا همه اموالشان را به پیامبر سپردند و گفتند که شما هر قسمی که می‌خواین مصرف کنین. یعنی اموال حضرت خدیجه کبری از همون ابتدا ابزار مناسب برای پیشرفت دین اسلام بودند که پیامبر هم در این باره فرماید که هیچ ثروتی به اندازه ثروت خدیجه سلام الله علیها برای من سودمند نبوده است. هر وقت حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم از تکذیب قریش و آزار و اذیت آنها غمگین و آزرده می شد، خدیجه سلام الله علیها مایه تسکین و آرامش او می شد و غم را از وجودش می زدود. خود خدیجه سلام الله علیها هم پس از ازدواج با پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم مورد آزار و اذیت بانوار قریش قرار گرفت. وضعیت ایشان پس از اسلام آوردن حتی بدتر شد، طوری که برای وضع حمل او هیچ زنی برای کمک نیامد و خدا برای کمک به او 4 بانوی بهشتی را فرو فرستاد. نقل است از ذهبی که مناقب و فضائل خدیجه بسیار است. او از جمله زنان کامل، عاقل، والا، پایبند به دیانت و عفیف و کریم و از اهل بهشت بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کراراً او را مدح و ثنا می گفت و بر سایر امهات مؤمنین ترجیح می داد و از او بسیار تجلیل می کرد. هشام ابن محمد نیز در مقام حضرت خدیجه سلام الله علیها می گوید رسول خدا خدیجه را دوست داشت و به او احترام می گذاشت و در بعضی کارها با او مشورت می کرد. او وزیر صدق و راستی بود و نخستین زنی است که به پیامبر ایمان آورد و پیامبر تا وقتی که خدیجه زنده بود هرگز همسر دیگری برنگزید.